دروغ میگین. غیر ممکنه. حوری ازدواج نکرده. گوش کن جمال، قبول دارم شما همدیگر رو دوست داشتین، ولی بابای حوری که بهت گفته بود نمیتونید با همدیگه ازدواج کنید. آخه ما دنبالت گشتیم برای اینکه کارت عروسی رو بهت بدیم. حوری هم میخواست که تو توی عروسیش باشی، ولی خب اون شما حوری رو صدا کنین. باید باش حرف بزنم. من که بهت گفتم حوری اینجا نیست. اون عروسی داری دروغ میگی. حوری همینجاست و شما قایمش کردی. حوری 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 حوری. هی وایسا، این چه کاریه؟ حوری رو صدا کن. باید باش حرف بزنم. مگه نشنیدی؟ حوری خونه شوهرشه. اون دیگه ازدواج کرده. نمیتونه ازدواج کنه. چرا نمیتونه ها؟ چون که اون زن منه. چی؟ تو چی گفتی؟ اگه حرف منو باور ندارین صداش کنی. همینجا خاکت میکنم اگه بازم اسم دخترمو بیاری. شفی بس کن، چی کار میکنی؟ آقا تو رو خدا ولش کنی. این همینجوریش هم حالش بده. تو رو خدا شفی ببین چی میگم. این دختره میگه این تصادف کرده و حافظه‌شو از دست داده. شاید برای همین این حرفا رو میزنه. ولی من راست میگم. ما عقد کرده بودیم. این داره دروغ میگه. مرض داره. میخواد اسم دختر منو خراب بکنه. آره. خب اگه حرفمو باور نمیکنین دخترتون صدا بزنین، از خودش بپرسین. الان حالت میکنم پسر. آقا تو رو خدا نکنید. این سرش بدجور سر بخورده. اگه باز کوچکترین آسیبی ببینه میمیره. آقا اینها ببینید، اینا آزمایشاشه. ببینین خواهش میکنم تو رو خدا ولش کنید. آقا ببینید تو هم با این همدستی. داستان خوبی ساختین. باشه، بگین چقدر پول میخواین. بگین. پول؟ ما که پول نمیخوایم آقا. این مریض منه. به بدبختی حافظش برگشته. من فقط دارم کمکش میکنم. دارم سعی میکنم خانواده‌اش رو پیدا کنم. همین. اگه حرفاش راستم باشه دستشو بگیر و از اینجا گورتو گم کن. نمیخوام دیگه هیچ وقت ریختتونو ببینم. من جایی نمیرم. نمیرم. با تهدید کردن و ترسوندنم نمیتونید بیرونم کنید. اومدم حوری رو ببرم. تا هم با هم نیاد هیچ جا نمیرم. با آدمای زبون نفهمی مثل تو خوب میدونم چی کار کنم. الان یه درس حسابی بهت میدم. شفی به خودت رحم کن جمال. خودت هیچی، حداقل فکر اون مادر پیرت باش که تو روستا نشسته و منتظرته. تو رو خدا از اینجا برو، خواهش میکنم. جمال بی از اینجا بریم. من نمیرم.
تو رو جون هوری جمال، تو رو جون مامانت، تو رو خدا از اینجا بریم جمال. بیا. بیا بریم.